امروز در کنگره آمریکا یه مقدار تدابیر امنیتی بیشتره، قابل درک هم است. آمریکا الان در جنگه و انتظارم میرفت به مقداری تدابیر امنیتی شدیدتر باشه و منم که داشتم می اومدم چند تا چک پوینت بود، منطقی است. خوشحالیم که میبینیم واشنگتن دی سی امن و امان است. اتفاقاتی که افتاده است در طول چند ساعت گذشته همه به من میگوید که جنگ در حال تشدید است در ایران و صحبت هایی هم که من تو این چند ساعته شنیدم با خیلی ها صحبت کردم در سراسر آمریکا از پادشاهان خانی که میخوان در ایران تغییر به وجود بیارن و صحبت هایی که میکنن در این زمینه و اینکه ایده هایی که دارن و میخوام یه خورده راجع به این ایده ها صحبت بکنیم برای آینده ایران، چون این اتفاقاتی که میفته و جنگ و اخبار که مشخصه، خودتون تعقیب میکنید حتما. شما این برنامه رو نگاه میکنید برای اینکه میخواید یک سری داستانهای پشت پرده رو ازش سر در بیارید که اینجا در واشنگتن اتفاق میفته و واسه همین هم است که من اینجا اومدم امروز در کنگرم یه مقدار صحبت کردم با افراد مختلف. خوشبختانه میبینم که ایرانی آمریکایی ها و بعضی از ایرانیان مقیم اروپا راه افتادند و دیگه منتظر کسی نیستند، خودشون میان اینجا در کنگره کاراشون رو انجام میدن. گروه هایی که اکثرشون که من میبینم پادشاهی خواه هستند، گروه های دیگه هم هستند میبینم بعضی از اون گروه ها هیچ سنخیتی با نظام پادشاهی ندارن. بعضی از این گروه ها قبلا در انقلاب 57 دست داشتن که حکومت پادشاهی رو سرنگون کنند و مردم هم خاطره خوشی ازشون ندارن. بعضیا ایران رو ترک کردن رفتن با عراق جوین شدن، با صدام حسین علیه کشور خودشون جنگیدن. اونا هم هستند، ولی پادشاهی خان الان زیاد شدن اینجا در کنگره. من میبینم گروه های مختلف، همین الان داشتم میدیدم یه گروه دیگه داشتن اینجا میدویدن از یه دفتر به دفتر دیگه و خیلی خوبه. این باید بیان بیشتر صحبت کنن. اینجا ایرانیا در آمریکا یک اعتبار زیادی دارند، درآمد بسیار بالایی دارند. پارسال 1.2 تریلیون دلار درآمد داشتن ایرانیا در آمریکا، کم پولی نیست، ولی قدرت سیاسی ندارن. قدرت سیاسی به اون معنی که لابی درست حسابی داشته باشن یا حداقل یک سوپر پک مانند سوپر پک، یه چیزی مثل یه کورپوریشن، مثل یه شرکت که بخواد از منافع ایران آینده پادشاهی، از نظام پادشاهی ایران در آمریکا دفاع کنه. ندارن ایرانی ها اینو. و الان هم یک وضعیتی وجود داره در آمریکا که شرایط خیلی سریع داره عوض میشه، پشت سر هم اتفاقات خیلی سریع در حال رخ دادنه و نمیشه منتظر چی میخواین بمونید دیگه. الان آقای ترامپ اون قولی که میخواستید بهش عمل کنه رو عمل کرد دیگه. از آقای ترامپ و آمریکا بیشتر از این توقعی نداشته باشید. بعضیا منتظرن میگن آمریکا بره این کار رو بکنه. آمریکا نمیکنه این کارا. در نهایت آمریکا هنوز دولتش در حال تصمیم گیری واسه اینکه لول بعدی چی خواهد بود و آقای ترامپ اینو به صراحت گفته، از مردم ایران خواسته، گفته ما کشیم خامنه ای رو، برید تو خیابون حکومتتون رو تغییر بدید. و الان موقعی است که دیگه منتظر موندن موقعی برای انتظار وجود نداره. دیگه دوران انتظار به سر رسید. الان موقع عمل کردنه. آقای ترامپ به قولش به وعده‌ای که داده بود وفا کرد. الان بقیه‌اش با مردم ایرانه و منم تو این چند وقتی خبرهای خوشی که میتونم بهتون بدم همین، غیر از این که الان بسیاری از مخالفان جمهوری اسلامی مخصوصا پادشاهی خواهان دارن با هم متحد میشن. صحبتایی که من از داخل ایران میشنوم، خیلی از این گروه‌هایی که در نظام جمهوری اسلامی حالا به صورت سیاسی هستند، پستای خیلی حساس و مقامای آنچنانی ندارن ولی در دولت هستن دیگه، اونا هم دارن با شاهزاده سعی میکنن صحبت کنن. لیک میشه بعضی از تکست مسیجاشون بیرون و ما هم میبینیم و اینا به شدت ترسیدن، به شدت در فکر اینن که یه جوری جون خودشون الان نجات بدن و سعی میکنن که واقعا الان با شاهزاده کانالی بگیرن. ما ناراحت نمیشیم، هر کسی در رژیم جمهوری اسلامی هم بوده، اگه واقعا
جنایت خاصی انجام نداده، همون چیزی که شاهزاده گفته، منم به همون معتقدم. اگه جنایت خاصی صورت نداده بالاخره و الان موقعشونه که بخوان اسلحه‌شون رو بذارن زمین، نه تنها اسلحه‌شون رو بذارن زمین، به مردم جوین شن. اگه به مردم اضافه شدن ما مشکلی نداریم، بالاخره همه رو هم نمیشه اعدام کرد که در نهایت تو اون سیستم. ولی چیزی که من میخوام خدمتتون عرض کنم اینه که برای اون کسایی دارم میگم، چون من میدونم اینا به یه طیف خیلی بزرگی هست، همه گوش میکنن. پادشاهی خواهان دو آتشه جاوید شاه اعلی حضرت اولیا حضرت از اون طیف نگاه میکنن تا خود جمهوری اسلامی چیا. چیزی که من میخوام بهتون بگم روی صحبتم با اون جمهوری اسلامی چیای تا همین دیروزه که الان باد جهتش داره عوض میشه، اینا هم سری میخوان با جهت باد عوض کنن. تا اینجا که خوردید و زدید و بردید و مردم رو اعدام میکردن میکشتن، شما میرفتید فرهزاد باقالی میخوردید با گلفر و ککتون هم نمیگزید یا میومدید میخندیدید تو سوشال میدیا و اینا. الان از اینجا به بعد اگر واقعا میخواید به مردم اضافه بشید، فقط ما بشینیم کنار و حالا دست بزنیم و هورا بکشیم و نهایت ریشمون رو بزنیم یه کراوات بزنیم و اینا، این حل نمیکنه داستان. شما واقعا الان خودتون باید در سازماناتون، اگر توی یک وزارتخونه‌ای در ایران هستید، یه جایی هستید، خودتون یه گروهی تشکیل بدید. به دموکراسی اعتقاد دارید یا ندارید؟ اینو اول بهش فکر کنید. چون شاهزاده اون چیزی که داره میگه یک نظام سکولار دموکراتیک. به دموکراسی اعتقاد دارید یا ندارید؟ اگه دارید، یه اعتقادی دارید، خودتون باید با هم یه گروهی بشید تو وزارتخونه، تو سازمانی که هست، هر چی، بیمارستان، هر چی که هست. چون 85% اون کشور دست جمهوری اسلامیه و همه اون وزارتخونه ها باید بشینید با هم حرف بزنید، آدماتون جلوی رئیساتون رو بگیرید، راشون ندید دیگه، توی اون ساختمان وزارتخونه رو بگیرید، خودتون باید بگیرید، باید عمل کنید، بشینید کنار فقط کف و هورا بکشید. بعید میدونم مردم ببخشنتون. این چیزی که من میتونم بگم برای اون جمهوری اسلامی چیایی که میخوان حالا به شاهزاده بپیوند. یه طیف دوم هست، الان همه نگرانند. الان من با پزشکا و دکترا میبینم، پزشکا و دکترای آمریکایی میان ویدیو میذارن، میگن در طول این چند وقت گذشته، در طول یکی دو هفته کلی مریض داشتن، مخصوصا خانواده ایرانی آمریکایی که به خاطر استرس و عصبانیت و ناراحتی و اینا هی فشارهای روانی بهشون وارد میشه و اینا هی تجویز دارو میخوان. پشت سرم ویدیو دیدم روی اینستاگرام، چند تا دکتر آمریکایی رو گرفته بودن. خب جنگ که 100% چیز خوبی نیست، جنگ آخرین راه حله. سانزوی بزرگ، ژنرال بزرگ چینی که آقای ترامپ هم تغییرش میکنه، سانزو، ژنرالی که 5000 سال پیش کتابی نوشته به اسم The Art of War که آقای ترامپ هم تغییرش میکنه، اسم کتاباش هم همه شبیه اونه، The Art of the Deal، The Art of the Comeback، همش پشت سر همون The Art of War. سانزوی بزرگ میگه شما اگه اصلا وارد جنگ شدی باختی. اصلا اصولا وقتی شما وارد جنگ باید بشی، سانزو میگه که تمام راههای دیگه بسته شده و آلردی شما در این وضعیت بدی هستی. و آقای ترامپ هم هر کاری تونست کرد که به جنگ به اینجا نرسه. الان دیگه رسیده. اینکه حالا بیایم هی بشینیم، بعضی هستن توی سوشال میدیا یک ذره الان رفتن روی یه سری داستانهایی. منم نمیخوام به بقیه بگم چه کار بکنید. من میخوام بگم اگه الان میخوای بشینید دونه دونه حرکات اینا رو یکی یکی آنالیز کنید، آی اینجا رو زد خوب بود، آی اونجا رو نزد بد بود، شما بیا لطف کن ران کن واسه رئیس جمهوری آمریکا، بیا رئیس جمهوریشو شما انجام بده. اگه واقعا اینجوری فکر میکنید 47 سال وایستادید که یه رئیس جمهوری تو آمریکا بیاد، التماس میکردید همتون که همچین روزی رو ببینید. حالا که انجام داده، الان دیگه مثلا اینش خوب نبود، اونش اونجوری، الان این برو زدن و اینا، این اداها من نمیفهمم واقعا واسه چیه. و جنگ هم اینجوریه، کنترل روش وجود نداره. شما فکر میکنید جنگ یعنی هرج و مرج کامل، جنگ یعنی کاملا هرج و مرج. اونی که شما بتونید تو هرج و مرج کنترلی داشته باشی، اون مهمه. من میبینم ویدیوهایی که دوستان میان میذارن جدیدن الان راجع به اینکه در یه سری از پلتفرم‌ها مثل اکس، توییتر سابق، الان مجاهدین اومدن و گرفتن اونجا. اولا اکس اصلا یک پلتفرمی که پلتفرم بسیار
به قول این آمریکایی‌ها شیدیه، پر باته. خود آقای ماسک هم میخواست بخره، رفت یه خورده سراغش، رفت ببینه مثلا چقدر این اکانت ها اصلا اکانت های واقعی هن، آدم واقعی هن. و اون موقعی که ایشون داشت میخرید و چک و چونه میزد که بانک‌ها رو بیاره پشت سرش، قضیه مال 4 سال 5 سال پیشه، 2022 دیگه، 4 سال پیش. اون موقع در آورده بود که شاید یه چیزی حدود 80 تا 85% اکانت های توییتر اصلا قلابی هن. اینا یا باتن، مزرعه های باتن، همینجوری ساخته شدن هی پشت سرم. و بعدم پشت هم ما دیدیم ویدیوهایی که در سراسر جهان میریزن پلیس ساختمون، یارو گذاشته همینجوری سیم کارت گذاشته تو موبایل، 10,000 تا موبایل گذاشته رک، اینا همش این موبایل با شماره های مختلف در حال جنریت کردن کانتنت روی توییتر هست. و بنابراین من میخوام به دوستان عرض کنم توییتر خیلی معیار خوبی نیست برای اینکه شما بفهمید چه خبره. یه چیزی مثل اینستاگرام معیار بهتریه، به خاطر که اینستاگرام آدما چهرهشون رو باید نشون بدن، کانتنت باید درست کنن. خیلی کمه اینستاگرام که اکانتایی که چهره نداشته باشه، شما میتونی با اون طرف مستقیم ارتباط برقرار کنی. اکس اینطور نیست، بزن هر چی دلت میخواد. خیلی معیار خوبی نیست و اونا دلیل اینکه الان میتونن بعضی از این گروه ها بیان یهو توییتر رو قبضه کنن یا اکسو، پول میریزن تو این فارم باتا همینجوری. اونا واقعی نیستن خیلیاشون، اونا اکانتای تقلبیه. به اکس خیلی نگاه نکنید، به اینستاگرام نگاه کنید، طرفدارش آزاد الان 10 میلیون نفرن تقریبا. به یوتیوب نگاه کنید، اینا پلتفرمایی که قابل اعتماد ترن تا اکس. خیلی هرس اکس رو نخورید که چه اتفاقی میفته اونجا اومدن اینو گفتن هشتگ را بندازیم. توی واقعا یه دلیلی وجود داره که سهام شما نگاه کنید، سهام یه شرکتی مثل توییتر، حالا تا قبل از اینکه بخرتش بکنتش اکس، یکی از ارزون ترین سهام ها بود توی وال استریت. متا یه خود بالاتر بود، اونا هم تکنولوژیشون مزخرفه، بدون اینستاگرام هیچی نیستن. و تکنولوژی اصلی دسته یوتیوب گوگل. شما نگاه کن الان چقدر شرکت آلفابت فکر کنم سهامش نزدیک 2300 400 دلار یه سهم. یه دلیلی وجود داره که 2300 400 دلار، مثلا فیسبوک 200 دلاره. میدونی یه دلیلی وجود داره که حتی اکس از اونم پایین‌تر بود، الان که اکس دیگه شرکت خصوصی شده. و خیلی میخوام بگم هرس اونجا رو نخورید، واقعا خیلی ایندیکیتور قوی نیست اکس. توی همون اینستا باشید، اینستا رو قبضه کردن، پادشاه خان گرفتن، پشت سرم ویدیوهای عادی میذارن. مردم دیدم تو این چند وقته همین ویدیوهایی که گذاشتن از حملاتی که انجام شده به فرودگاه مهرآباد، طرف ویدیو گرفته، مشخص خودش توی سازمان اونجاست، توی از یه جایی داره میبینه که دیدیه که یه کارمند اونجا میتونه داشته باشه، مشخصه. ویدیو گرفته، خیلی خوشگل داره توضیح میده، میگه ببین هواپیمای نظامی زدن، اون هواپیمای نظامی زدن، این هواپیمای نظامی زدن، هواپیمای ترابری که سپاه استفاده کردن رو میذارن، بعد دوربین آوردیشون و تمام هواپیمای مسافربری یک کدومشون آسیب ندیده. خود مردم بهترین تبلیغاتن الان، راستی و واقعا راستی آزمایی مردم که داره نشون میده که این مزخرفاتی که جمهوری اسلامی میگه در مورد اینکه به زیر ساخته آسیب میزنه، سرمایه‌های ملی از بین میبرن. اولا اگه اون هواپیماهای مزخرف قدیمی که مال 60 سال پیش شما بهشون میگی سرمایه‌های ملی، که اونا رو میذارن تو موزه اینجا. یعنی ایران هم عوض شه که امیدواریم حکومت پادشاهی بیاد که اون مزخرفات و اون قارقارک‌ها رو که شما دیگه نمیخواید سوار شید. هواپیمای جدید وجود داره. این یک. فرودگاه مهرآباد مال زمان رضا شاه، مال زمان رضا شاه فرودگاه. یه فرودگاه جدید میخواد اونجا. حتی فرودگاهی که اون به اسم اون مرتی که مزخرف گذاشتن الان، اونم طرحش مال زمان شاه بود که اینا اومدن ازش دزدیدن تا اونجا که میتونن. زیر ساختایی وجود نداره در جمهوری اسلامی. چه زیر ساختی؟ همش زمان شاه ساخته شده، یا مال 50 سال پیشه، یا یه مزخرفی که اینا آوردن با توف اینجوری از نمیدونم چین یه پولاشو گرفته، از روسیه جای دیگه شو گرفته. اصلا سیستماتون معلوم نیست از کجا میاد، به هم ریخته و زیر ساخت آنچنانی وجود نداره. یا از بعضیا میان میپرسن ما نگرانیم سرنوشت جزیره خاک چی میشه؟ آقای ترامپ میذاره تو جیبش، چی میشه؟ اسمشو میذاره ترامپ آیلند. خوشبخت میشن، هر کی تو خاک باشه وضعیتش عالی میشه. چی میشه؟ تمام شرکت‌های آمریکایی میان. از خاک ایران که جدا نمیشه که. نمیان بذارن بگن آقا اینجا مثلا استیت جدیده.
و میدونم نگرانی وجود داره، سوال وجود داره، مردم اینا تو ذهنشون پیش میاد آی نکنه مثلا اینا بخوام بدزدن. نه عزیزم، اون داره میگه خارکو بگیریم که جمهوری اسلامی دیگه از اونجا نفت نتونه بفرسته، نفتشو بدن به شرکت‌های آمریکایی. اون داره اینو میگه بیاد اون صنعت نفتی که کلا در ایران همونم قراضه و درب و داغون و همونم بیشترش کار شرکت‌های آمریکاییه، به جایی که بیان حالا 2 سال وایسیم همه این اتفاقا بخواد بیفته لحاظ قانونی انجام شه، همون اول بگیریمش، هم منبع درآمدی اونا گرفته میشه دیگه، هیچ وقت نمیتونن نفت صادر کنن اگه قرار باشه این ادامه پیدا بکنه برای مدتی، و هم تکنولوژی و این داستانات شروع میکنه وارد شدن به ایران. حالا ما منتظر بمونیم که همه اتفاقا بیفته که بخواد. شما اون روز بعد از آزادی رو بهش فکر کن. روز بعد از آزادی باز ملت نون میخوان، آب میخوان. الان اینا رو باید بهش فکر کرد. الان به اینا باید فکر کرد. اینکه شما بخواید برید گیر بدید به آقای ترامپ یا گیر بدید به شاهزاده یا گیر بدید به اون، از گیر دادن هیچی عایدتون نمیشه. اگه بلدید کار میدونید خودتون برید انجام بدید. ما حمایت میکنیم. بیاید به من بگید، من واقعا حمایت میکنم از انواع و اقسام گروه‌های مختلف پادشاهی خواه که اومدن و اون گروه‌هایی که ممکنه الان گمراه باشن، آدمای بدی نباشن. شما میدونید من از دموکرات‌ها انتقاد میکنم، ولی من کلی دوست دموکرات دارم تو این شهر. دموکرات‌ها همشون بد نیستن. ما دموکرات خوبم خیلی داریم. دموکرات‌های خوبی داریم که نگران ایرانن، نگران آینده منطقه، نگران ارتش آمریکان داریم. اون دموکرات‌ها متاسفانه الان صداشون ضعیفه، چون در حزب خودشون چپگراهای بسیار افراطی، حزب واقعا یعنی انقدر این چپگرایان افراطی غیر منطقی، نوع تاکتیکاشون واقعا شبیه جمهوری اسلامیه. اینه که نگران کننده است در حزب دموکرات، که آدم نگاه میکنه من عاشق آمریکام. من اینجا یک سیستمی وجود داره، از سیستم دو حزبی ملت آمریکا سود میبرن، یه دفعه به این حزب رای میدن، یه دفعه به اون حزب رای میدن، باعث میشه قدرت یه جا جمع نشه، اینا رو میندازن به جون هم دیگه، چیزی واسه مردم در میاد. من به سیستم دو حزبی معتقدم در آمریکا و بهش وفادارم، اما این دیگه واقعا چیزی نیست که شبیه آمریکا باشه. این شبیه بعضی از حرفاشون، بعضی از سیاستاشون کپی برابر اصل جمهوری اسلامی است. چپگرایان افراطی، مزخرفاتی که میگن. و چقدر خوب که میبینم ایرانیان عزیزی هستن الان راه افتادن، مثلا در اروپا من میبینم صداشون بیشتر شده، میرن توی بعضی از این تظاهرات ها یا تظاهرات های خودشون رو دارن. بعضی از اینایی که میان، این اسلامگراهایی که آدمایی که معلومه با غرب مشکل دارن، با فرهنگ و زندگی در غرب مشکل دارن. اینجا کسی با اینکه شما هر نظری بخوای ابراز کنی مشکلی نداره. اینجا آزادی در آمریکا. بیا به آقای ترامپ فوش بده، کما اینکه میدن تو همین کنگرهش. بنده بودم و هنوزم هست، میان فحش خواهر و مادر میدن به رئیس جمهوری آمریکا. بنده هم به آزادی بیان مطلق اعتقاد دارم. بده آقا، فحش باد حواس بده، هر چقدر میتونی بده، بده خالی شی. ها، ولی این چیزایی که اینا دارن الان انجام میدن دیگه فراتر از این رفته. ما نگرانیم که حزب دموکرات واقعا برگرده. یه سری هستن تو حزب دموکرات که عقلشون میرسه، از آقای ترامپ هم حمایت میکنن. الان تو یه هفته صداهاشون بلندتر شده، نه فقط در کنگره، در مطبوعات آمریکا. بالاخره اینا هم دیگه یواش یواش آدمن، بالاخره سر عقل میان. 4 دفعه عباس عراقچی رو میارن میبینن مزخرف میگه فقط مرتیکه، و دیگه اونا هم دیگه یواش یواش آسی شدن. ادامه داره این داستان. نگرانن بعضیا در ایران، اونایی که در ایرانن با من تماس میگیرن، میگن آقا قطع نشه، یه وقت توافق نکنه بزنن. نه میزنن عزیزم، قطع نمیشه، توافقی وجود نداره. این همه رفتن خودشون رو کشتن تا اونجا کشوندن، حالا بیان از این داستان بیان بیرون. منطقی نیست اصلا. و خب ما میشناسیم آقای ترامپو. یه سال من دارم اینا رو به شما میگم، برید ویدیوهای منو از یه سال پیش بکشید، میومدن این ارزشی‌ها میخندیدن به ما فوش میدادن. توی این خود شماها میومدید زیر فوش اونا به اونا فوش میدادید. حالا ببینید الان صداشون در نمیاد. ببین برو زیر کامنت های من ببین یه ارزشی جرأت میکنه بیاد جیک بزنه. خب کی کرد؟ آقای ترامپ دیگه کرد، گفت انجام میدم، کرد. خودش هم از آسمون بهش وحی نشد، مشاوراش هستن اینجا، مارکو روبیا پشتشه، آدمی که سابقه داره تو سنا، سابقه داره، کنگره رو میشناسه، ایران و جمهوری اسلامی رو میشناسه، خودش متولد کوباست. اون بیشتر از همه کمک میکنه که کسی مثل مارکو روبیا بفهمه که در ایران چه بلایی سر مردم اومده. اون میفهمه. جی دی ونس خب نمیفهمه. جی دی ونس
به خاطری که تو اوهایو بوده و اونا اصلا یه سیستم دیگه، اون هیچ وقت نمیتونه اون درد اونجوری متوجه شه. اون شاید یه بخشای دیگه از دردشو بفهمه. جی دی ونس بالاخره میدیا اسپشیالیست بوده تو ارتش تو عراق، اونم نه که نشناسه، میشناسه، ولی درد اونجوری که مارکو روبیو میفهمه اون نمیفهمه. شما اسکات بسنتو ببین، وزیر خزانه داری که انقدر با آقای ترامپ فوش میدن، میگن ایشون یا آدمی که دوگمه و آدمیه که ریسیست و نجات پرست. اسکات بسنت اولین وزیر خزانه داری اوپنلی گی آمریکاست. یعنی ما این همه سابقه داریم در آمریکا، یه دونه وزیر خزانه داری اوپنلی گی نداشتیم. و ایشون هم انتخاب نشده چون اوپنلی گی بوده، ایشون انتخاب شده چون عقلش میرسه، دو تا چارتای بازار بلده، مارکت رو میفهمه. آقای ترامپ هم هر کسی که کارشو بلد باشه میگه تو بیا. دلیل اینی هم که من فکر میکنم در نهایت با همه این تلاطم‌ها آخرش آقای ترامپ اون تصمیم میگیره که برای مردم ایران بهترینه همینه. اینکه میفهمه، گوشش بازه، عکس العمل نشون میده. مردم ایران اومدن 4 تا عکسشو بغل کردن و پرچم آمریکا رو ماچ کردن. دیدی اومد جلوی صدر اعظم آلمان تو کاخ سفید تعریف کرد، چون میبینه واقعا که این اتفاقات میفته، بهش واکنش نشون میده و گوش میکنه به مردم. و این نگرانی ها رو من میفهمم. شما هم این کانال رو نگاه میکنید برای اینکه من این داستانا رو میتونم بیام براتون توضیح بدم. هر جا عزیزم نگرانی داشتید، انرژی واقعا احتیاج داشتید، برگردید کپیتال ریپورت. یعنی عاشق همتونم و این انرژی هم که الان دارم بهتون میدم از ته قلبم در میاد. اصلا اینجا این مونده بود 47 سال، هیچکی نبود بفهمه این حرفا رو. ما میرفتیم و میومدیم، همش تو سرمون آرزو و امید بود. الان همش میتونه به تحقق برسه. موقعش الانه. این موقعیتیه در نسل‌های متمادی ایران نداشته. در نسل‌های متمادی ایران نداشته. به جای غر زدن، به جای همش اعصاب و استراب و آی مامانم اینا چی شدن، اینجا زنگ زدن. حالا خانم اومده به من توی مهمونی میگه که یه خانم، من دارم دق میکنم و حالم بده و فلان، و میگم خب چرا مامانم اینا تو ایرانن؟ خب زنگ بزن به مامانت اینا. زنگ زده به مامانش وصلی، مامانش داره گاه گاه میخنده با دوستاشه، میگه آقا ما نمیترسیم، ما داریم کیف میکنیم، نشستیم اینجا نمیدونم باقالی میخوریم با گلفر نگاه میکنیم تو پشت بون اینا چجوری دارن میزنن یکی یکی اینا رو میکشن. این تصویرهایی که از ایران اومده امروز دیدید، از سپاه زدن تو ساختمون، دیدید اون مزدورای رژیم که بالا پشت بون بودن چجوری پرتاب میشدن این ور اون ور. خب اون کیف نداره نگاه کردنش. حالا لای اینا شما فقط رفتید گیر دادید که آی چرا ترامپ اینجا رو زد، آی چرا اون اونجوری کرد، چرا اون. یه خورده انرژیتون رو مثبت کنید عزیز من. این مزخرفات حاشیه هایی که آی نمیدونم الان مجاهدین چیکار کردن، به درک هر کاری که کردن اهمیتی ندارن، قدرتی نیستن، گروهی نیستن، توانایی ندارن. شما توانایی داری. شما توانایی داری، بردا 4 تا از خانواده و دوستاتو جمع کن، بگو آقا ما قراره چیکار کنیم. هی هم منتظر شاهزاده نباشید. همه کارا هی بوروکراسی اجرا بره بالا به شاهزاده از جا برگره پایین. خب میدونی 100 سال طول میکشه. این وقت این وجود نداره. خودتون اگر به دموکراسی اعتقاد دارید باید جمع شید. الان میگم بچهای مختلف تو شهرهای آمریکا، خب ما اینجا به خاطر اینکه واقعا نعمت آزادی وجود داره. یعنی الان شما بیا ببین چه کارهای ایرانی و آمریکایی‌ها میتونن بکنن که پارسال اصلا غیر قابل تصور بودی. شما بیاید مثلا میامی خودشون اومدن یه مهمونی رو انداختن، هزاران نفر اومد. واشنگتن دی سی الان دیگه هر دفعه ما میریم، هر جا میریم دیگه کم کم 10,000 تا ایرانی هست. پرچم شیر و خورشید، همه در حال خنده و پایکوبی و رقص. و جمع شید. خودتون به دموکراسی اعتقاد دارید، خودتون جمع شید. منتظر این و اون انقدر نمونید. الان بیاد با ما باید حتما با شاهزاده صحبت. ایشون وقت این کارا رو نداره. ایشون یه رهبر 24 ساعت وقت داره مثل من شما. اون میزانی که ایشون الان داره انرژی میذاره، میره جاهای مختلف آدما رو میبینه، سی او های کمپانی های خیلی بزرگ میکنن. حالا من نمیگم هیچکی نمیکنه، اوکی، ولی سی او های کمپانی های خیلی بزرگ انجام میدن. و این هم سیستمی که ایشون میخواد بهش خودش معتقده و میخواد بیاره سیستم دموکراتیکه. بنابراین برای بار چندم عرض میکنم، هی نشینید منتظر این و اونو. خوبه برید بشینید کیف کنید، تصاویر رو ببینید، کف و هورا، عالی، ما هیچ مشکلی نداریم باش. ولی کار بکنید، برید عمل انجام بدید.
الان دستتون رو آلوده کنید. خبرهای دیگه که وجود داره، یه خورده برسیم به خبر ناو جورج بوش. اینجا میگم من اومدم یه سری میتینگ های خیلی خوب داشتم، قشنگ یعنی انرژی رو قشنگ حس میکنید ها. قبل از اینکه خبرها رو بگم، چون انقدر عشقید، به من بگید از کجای دنیایید؟ میگن درود بر دوستان، لایک فراموش نشه، مرسی. دوسلدورف، استانبول، سیسیل، گوتینگن، ونکوور، نیست، نیویورک، کالیری، ونکوور، تورنتو، آلمان، دوسلدورف، کالیفرنیا، مونیخ، هامبورگ، لندن، اسلوونی، از قلب ایران، از کف تهران، مینیاپولیس، کرمانشاه. How does that work؟ فیلادلفیا، پاریس، هلسینکی، مونترال، هلند، لاهه، قبرس، مارسی، اصفهان، اسلوونی، برلین، کالیفرنیا، ایتالیا. بابا خیلی خفنید، همه جای دنیا هستید، عاشقتونم. اصلا چه انرژی، عاشقتونم. بچه ها بریم سراغ خبرات. جورج بوش، ناو هواپیمابر جورج بوش. یه خودم به حاشیه‌ها میگم قربونتون برم، خیلی به این حاشیه‌ها نپردازید. هی گیر ندید بگید آی چرا این کارو نکرد، چرا اون کارو نکرد. برید کیف کنید، تلویزیون برید نگاه کنید. تراست پرزیدنت، یا شما بلدید یا شما بگیر بزن، به خدا. یعنی از این سوالا بعضیا دیگه. الان خبرهایی که وجود داره توی این برنامه، 3 هفته 4 هفته پیش ما گفتیم از سورسایی که اینجا توی کپیتال ریپورت بهتون معرفی کردیم، گفتیم 3 تا ناوگروه خواهد بود. بعضیا میگن 4 تا ناوگروه. دلیل اینکه ناو سوم الان داره الزام میشه به منطقه، وضعیت نفت قیمتش خیلی رفته بالا، داره میرسه به بشکه $100. مشکل برای آقای ترامپ به وجود میاره. بعضی ها اینجا در واشنگتن، مثلا در مطبوعات دست چپی، تعبیر کردن که جمهوری اسلامی به خاطر فشارهایی که آورده ترامپ مجبور شده که آخر جورج بوشو بیاد. ولی بنده که از 4 هفته پیش اینو گزارش دادم، میدونم که از اول تو طرح بود. از اول، یعنی اگه نبود که ما 4 هفته پیش نمیفهمیدیم. از اول هم قرار بود همین کارو بکنن. از اول قرار بود ناو جورج بوشو بفرستن ناوگروهش. ناوگروه جورج بوش کی میرسه خدا داند. قرارم نیست به ما اعلام کنن. ولی بر اساس عکسای ستلایتی که ما دیدیم، بعد 6 تا 7 روز دیگه، الان دیگه رسیده به دریای مدیترانه، 6 تا 7 روز دیگه ما ببینیم که رسیده توی، اگه قرار باشه برسه به خلیج فارس، نمیدونیم کجا میخواد بریم، نزدیکی های اونجا باشه. اینجا در واشنگتن میگن استراتژی دولت ترامپ اینه که یا یو اس اس جورج بوش بمونه تو دریای عمان و ناوگروهش اونها یه سری حمله بکنن، ابراهام لینکلن بره توی تنگه هرمز، بره تو دهن جمهوری اسلامی، بره تو دهن سپاه، بره اونجا و اسکورت فیزیکی کنه تانکرهای نفتی رو. یعنی این چیزی که کله آقای ترامپ هست. الان راجبش هم حرف زده در طول 2 3 روز گذشته در یه سری مهمونی‌های خصوصی. کاخ سفید هم اول تکذیب کرد، ولی الان دیگه انقدر همه جا پیچیده که همه فهمیدن. ایدهشون اینه که فیزیکی بیا ناوا قشنگ شو قدرت، قشنگ بیا بغل ایران، ناو هواپیمابر با کل ناوگرو، تمام ناو تانکرها هم رد کن. چه تصویری بشه اون، یعنی اون چه تصویری خواهد شد. اون هم یه هفته دیگه اتفاق میفته. در نهایت به نظرم نیروی زمینی نمیخواد بیاره. چرا میاره آقا جون؟ الان هم هر چقدر الان نمیتونه تو آمریکا بگه من نیروی زمینی میفرستم، اینجا آتیشش میزنن. ببین یه آدمایی الان توی این مدت شروع کردن با آقای ترامپ پشت کردن، این جور جاها میشناسی ها، دوست و دشمن. اون تاکر کارلسون من اصلا باورم نمیشه، کسی که اینقدر ادعا میکرد طرفدار ترامپ و ماگاست. و اگه مزخرفاتی که الان میاد میگه راجع به جنگ، میگه اومده میگه که ترامپ گفته که تسلیم بشن جمهوری اسلامی برای اینکه میخواد سربازای آمریکایی زنها و دخترای ایرانی رو تجاوز کنن بشه. یعنی اصلا یه چیزایی شما میشنوی الان که اینا آدمایی بودن که تا همین چند وقتی دور و بر ترامپ بودن و کسایی که خنجر از پشت همینجوری دارن تو این وضعیت بهش میزنن. چرا حالا بعد رفت در آورد آقای تاکر کارلسون از کی داره پول میگیره؟ و یه چیز دیگه هم که دوستان میگن، ببین رسانه عزیزم هزینه داره. زندگی آدم زندگیشو میذاره برای این کار. حالا این یوتیوب پلتفرم‌های دیگه یه پلتفرمی به ما دادن، شما یه سری لایو نگاه میکنی، تبلیغ پخش میکنی. بعضی هم میگن آقا تبلیغ زیاده. بالاخره ما هم باید یه جوری از این پول دراریم.
شما اگر قرار باشه رسانه یا بهش پول ندی مستقیما، یا باید بره از یه جای پول بگیره. ها، اگه میخواید رسانه مستقل داشته، رسانه مستقل اینجوریه، یا باید بهش پول بدید بخرید، پول بدید بخرید. یا یه سری کانالی که اینجوری هستن، اگه واقعا شما میخواید مستقل بمونن، مثل من، مثل کانال بنده 1 قرون از جای پول نمیگیرم برای کپیتال ریپورت، هیچی، صفر، هیچ جای دنیا من پول نمیگیرم. پولی که من میگیرم از شماست، از طریق یوتیوب، از طریق این لایوهاست. خود یوتیوب تبلیغ پخش میکنه، به من یه پولی میده. و حالا لطف دارن بقیه دوستانی که میان ممبرشیپ میخرن از طریق همین یوتیوب، یا یه پولی دونیت میکنن در طول لایف ها. این پول و درآمدیه که ما داریم از یوتیوب. و اگه شما میخواید رسانه‌ای، یعنی مثل تاکر کارسون ها نشن، نرن سراغ قطر و این ور و اون ور پول بگیرن، و میدونی اگه اونجوریه حمایت باید بکنید از رسانه مستقل. رسانه مستقل حمایت میخواد باید ویورشیپ داشته باشه و تبلیغ پخش کنه که مستقل بمونه، به جای وصل نشه. چرا بنده الان میتونم بیام اینجا همینجوری هر چی از ته دلم در میاد با این انرژی به شما بگم؟ چون رسانه مستقلم، سردبیر خودمم اینجا، خودم تصمیم میگیرم بعد این همه مدت چی به شما بگم، چی نباید بگم، چه خبری باید بره بالا، چه خبری باید بیاد پایین بعد از این همه مدت. و الان توی این داستان جنگ زد و خورد داره، یکی میزنی یکی میخوری. امریکایی‌ها تلفاتشون 7 نفره، جمهوری اسلامی 2000 خورده تلفات داشته تا حالا. جمهوری اسلامی فوق‌العاده قابلیت‌های پرتاب موشکیش از بین رفته. با الله اکبر گفتن و تصویر دیدم تو اصفهان، هزارات جمع کردن، حرومزاده ها جمع شدن اونجا، موشک میخوره، از ترس واقعا میشاشن به خودشون جدا و شروع میکنن همه الله اکبر گفتن. اون الله هم نمیتونه جلوی بمب و موشک‌های آمریکایی رو بگیره. خود الله هم میره قایم میشه پشت کوه، قایم میشه. اونا نمیتونن، اونم نمیتونه جلوشونو بگیره. با الله اکبر گفتن و مزخرفات و دروغ گفتن و اینا، تصویر سربازای آمریکایی با AI جنریت کردن. با اینا شما نمیتونید کسی خر کنید. یه مش احمقایی که واقعا میرن تو اون تظاهرات، اونا واقعا احمقن. ببین عزیزم، ما از اینا متنفریم جدا، ولی مسئله اینه یه سری چیزا منطق داستان فقط فلسفه نیست. منطق چجوری به وجود آمده؟ در طول میلیون ها سال اِوولوشن، تکامل، منطق از اونجا به وجود میاد که یک موجود بتونه بگه من اینجایی که دارم میرم خطرایی که هست توش چیه، که این خطرها رو یا مواظبش باشم یا برنامه واسش داشته باشم یا اصلا نرم. اینه منطق، یعنی شما بتونی در مقابل خطرها خودت رو محافظت کنی. وقتی یارو رهبر کشور انقدر احمقه که بعد از این همه که هواپیماهای آمریکا و اسرائیلی دارن اون دور تکون میخورن، ناوا بردن، همه عالم و آدم دارن داد میزنن میگن میزنیمتون، این انقدر بیشوره و خوشحالیم که انقدر بیشوره، ولی انقدر هست که هنوز میره رو سطح زمین. واقعا اینجوریه دیگه، کرده این کارو که اون موشک بره تو حلقومش. وقتی اینا انقدر احمقن، همچین موجودی و شما چجوری میخواین نجات بدی؟ نجاتی وجود نداره برای اینا. اینا انقدر از دنیا رو بیشتر نمیبینن و نمیخوان ببینن. یارو بیاد چی قبول کنه 50 سال 60 سال مزخرف میگفته، الکی دلاراست میشه رو زمین میافتاده، به خرافات اعتقاد داشته، یهو فکر میکنی چشش باز میشه، تا ثانیه آخرم نمیشه. و این مزخرفات و دروغایی که میان در مورد نمیدونم پایگاه آمریکایی ها رو زدن ترکوندن، مزخرف محضه. به شما بگم جمهوری اسلامی الان توانایی که داره، تواناییاش بسیار محدودتر شده. بله، روزهای اول یه سری حملات انجام شد، پایگاه آمریکایی آقای ترامپ همه رو تو منطقه تخلیه کرده بود. پایگاه آمریکایی هم حالا پایگاهشو بزنن، مثلا مکانهای مقدس اینا که نیست، بزنن یکی دیگه میسازن. 7 دونه کشته دادن. مهم جون سربازای آمریکاییه، نه یه مشت دیوار و درخت و تیر و تخته که اینا میزنن. اهمیتی نداره، مهم جون سرباز آمریکاییه که آقای ترامپ داره نجاتش میده. واسه مدیریت جنگ اینجا دارن واسه کف میزنن، هورا میکشن. تو همین کنگره همه میگفتن این خنگه، نمیفهمه، استراتژی میلیتری بلد نیست. یعنی یه کاری هم که کردن اون بخش چپگرای دموکرات و یه سری از آدمایی که مخالفشن مثل این جمهوری اسلامی چیا، اینه که هر کاری که ترامپ کرد علیهش اینا رفتن شرط بندی کردن. و حالا بالاخره شما پوکر بازی کردی 4 دفعه، یه هر دست که شما داروغه شهر نیستی دنبال یارو را بیافتی ببینی تو دستش چیه. یه دستی باید داشته باشی. شما مثلا با 2 میری روی فول شاه یارو، بعد بلاف هم بهش میزنی تازه. خب احمقی.
این هر کسی، مسلمون، مسیحی، بیدین، فرقی نمیکنه. دستتو ببین چیه. دستت کوفتم نداری، بشه مطلقی. کارت بالا 10، بعد ایشون 3 شاهه که الان داره میره فول بشه تازه، میتونه کاره هم بشه تازه. یعنی اینا معادلات ریاضیه، احتمالاته. وقتی رهبرت انقدر بیشعور باشه که بره رو سطح زمین بعد از این همه، و این احمقا هنوز برن به خاطرش هلهله کنن، یکی نیاد بگه "هم، کار باهوشی نبود، کار خردمندانه ای نبود یارو بره". حداقل اینو بیاد بگه اون کسایی که مسئولش بودن اون چه گوساله بود مسئولش بود که دستش هم درد نکنه. میگن قانی بوده، میگن قانی جاسوس اسرائیلیا بوده. ما هم هنوز اینا رو در حد شایعه و اینا شنیدیم، همینجور تو اخبار و اینا. من از چند نفر پرسیدم، اون دوست عزیزی که دیروزم میگفت راجع به قانی، حالا قانی بوده، قانی همه اینا رو جمع کرده، بعید نیست. من عرض کردم رژیم جمهوری اسلامی هیچی نداشته باشه آدم فروش خیلی داره. یعنی چیزی که جمهوری اسلامی زیاد داره آدم فروشه. اشغال با دستگاه استارلینک از چابهار بکنه عزیزم، کیفش هم بکن و خوشحالیم که وصلید. آقای ایلان ماسک اینا رو درست کرده که ایشون هم واقعا یکی از آمریکایی‌ها که ما بهش افتخار میکنیم. برای بچه‌هایی که از ایران دارن وصل میشن خیلی دلم میخواد درود از ایران ببینم کیا دیگه هستن. مرسی استارلینک دم شما گرم، دم شما گرم. بله حتما میسازیم ایرانو. زمین سوختم تحویلمون دادن ها عزیزم. زمین سوخته تحویل ما دادن، مهم نیست، ساخته میشه، اینجوری ساخته میشه. برید شهر بوکاچیکا رو ببینید در تگزاس. الان بوکاچیکا اصلا وجود خارجی نداشت 3 سال پیش، یه مزرعه بود. آقای ماسک خرید، الان موشک دارن میفرستن از اونجا هر هفته. الان آقای ماسک قول داده، میگه روزی 3 تا لانچ از بوکاچیکا میخواد داشته باشه تا سال آینده. روزی 3 تا لانچ. نیویورک نداره همچین چیزی رو. دبی نداره. دبی شما میبینی هر روز موشک همینجوری بره بالا توی منطقه ای. 3 سال. بله میشه، ایران رو میسازیم، اصلا نگران اون بخشش نباشید. اینا برن، اینا رو برید کمک کنید برن. بچه‌هایی که تو ایرانید دارم میگم، هیچ کاره اید فکر میکنید آی ما کسی رو نمیشناسیم، کسی رو تو حکومت نداریم، مهم نیست. همسایه که دارید، خانواده که دارید، اونا رو جمع کنید. جمع کنید بگید آقا ما باید چیکار کنیم، چه جوری میتونیم کمک کنیم به این داستان. اونایی که از ایرانید بگید اینا رو برید پخش کنید. این ویدیو رو بچه‌ای که تو اینستاگرامید برید این ویدیو رو کات کنید، پخش کنید همه ببینن. برید کمک کنید خودتون. گروه را بندازید. به دموکراسی اعتقاد دارید یا ندارید؟ برید گروه را بندازید خودتون، شروع کنید تو همون شهر خودتون و منطقه خودتون هستید ببینید کیا با نظامن. اینا این همه رفتن جاسوسی کردن مردم، حالا نوبت شماست. شما برید جاسوسی کنید ازشون. راشون ندید، بهشون جنس نفروشید، مغازه‌هاتون رو ببندید روشون، از وزارتخونه‌ها بندازینشون بیرون. فقط نشین بگید آی پهلوی بیاد لطفاً ما رو نکشید. بعد بیاد جوین شید به مردم، اونایی که مخصوصا تو حکومتن. اینا رو بشنوید. اونا رو بشنوید و کمک کنید. الان موقع کمک کردن همه ماست. همه ما باید ایگوهامون رو ببندیم. والا من در شرایط عادی اینجوری مثلا هیچ وقت، من 20 خورده ای سال کار کردم، همیشه تیم 6 7 نفره بام بود. الان اگه میخواستم توی مثلا 6 ماه 7 ماه قبل بود، اگه میخواستم مثلا یه لایوی بدم یا یه چیزی بیام بگم، کلی فکر میکردم و حالا سعی میکردم واسش برنامه‌ریزی کنم، 6 7 نفر آدم بیارم. الان وقتی واسه اینا وجود نداره. بیا همین الان لایو بده، ملت منتظرم، حالا با هر شرایطی. و یه چیز دیگه هم بگم به دوستانی که تحمل داشتن تو این چند وقته ما رو نگاه کردن، مشکلات صدا و ساوند و اینا داشتیم. بعد خیلی اینوستیگیت کردم از طول دیروز تا حالا بفهمم مشکل چی شد، اما دستگاهم سالمه و کاشفم من اومد که مشکل ویندوزه و واقعا مرگ بر ویندوز. جدا عرض میکنم. یعنی الان شما اپل رو ببین، آیفون رو گذاشتیم، ایرپاد اصلا چیزی هم نیست، تو هم سیستمی هم ستاپ من نکرد، همه چیز سیملس عالی. واقعا درود بر اپل و مرگ بر مایکروسافت و ویندوز. جدا با این سیستمایی که دارن، این همه میبی خرج میکنی، چیزای مختلف میخری و بعد آخرش مثلا درایور فلانش درست نشده، همه چی میریزه به هم. واسه همین سپاسگزارم از همه. ویندوز واقعا رو اعصابه، واقعا مرگ بر ویندوز. جدا میگم. من همیشه توی از FCP کی اومد، فاینال کات پرو 2007 6 اصلا از اون موقع من سویچ کردم روی مک، عالی بود.
تا بعد رفتیم این شبکه‌های عقب مونده ایرانی بعضیاشون که همه سیستم و طرف یارو میخواد بخره به خاطر 1 قرون 2 میخواد بذاره جیبش. اینا همه میرن سراغ ویندوز چون کامپوننت داره. مک همه سیستماش مال خودشه، همه رو باید بگیری. از اون نمیشه دلا پهنا خورد. ویندوز میشه. ویندوز خیلی راحته. اینا میگیری. حالا مثلا کارت گرافیک میخواد، یه کارت گرافیک هم میفروشی. حالا نمیدونم سی پی یوش داغ شده، نمیدونم فن فلان میخواد. حالا باید هممون برقصیم. حالا باید بریم بالا، حالا باید بیایم پایین. دنگ و فنگ داره. واسه همین برمیگردم به اپل. گور پدر ویندوز. واقعا این صدا الان بهتر میرسه. به حضور شما عرض شود که ما هم الان مثل که به نظر میاد خوشحالند مردم. یه ویو هم اینجا بهتون بدم. امروز روز بسیار زیبایی است. 23 درجه است. واشنگتن دی سی، شهری که تا 2 هفته 3 هفته پیش 14 درجه زیر صفر بود. این هم یکی از نعماتی که ما اینجا داریم در این شهر. علاوه آب و هوایی بسیار متفاوتی در از 2 هفته این ور اون ور میشه. چه جوری از کجا بهتون نشون میدم. بذار از اون ور من اینو بچرخونم. اوکی، اینم ور داریم. خب اون ور الان اینجا اون ساختمان های سنات، اون لایبرری کانگرسه. و اونجا هم که میبینید اون ساختمون دیوان عالی آمریکاست، سوپریم کورت، که جاستیس ها همه اونجا دقیقا روبروی کنگره آمریکاست. این سمت دیگه همه میشه ساختمان های سنا. اینجا و میرسیم به کپیتال، خود دوم کپیتال عزیز. گفتم یه خورده امروز امنیت و اینا بیشتره، ولی الان دیگه باز کردن واسه مردم که مردم عادی هم همونجوری که میبینی دارن قدم میزنن و میرن. اون ته اگه ببینید یه سری از قانونگذاران یه گردرینگ اینجا دارن عکس میگیرن. مردم هم میان وسطشون رد میشن. مدل آمریکا اینجوریه. این آقا مثلا داره میدوه، قانونگذار اونجاست، لای مردم، لای مردم اینا همیشه. بله ست امنیتی وجود داره، نمیدونم چه گیت گذاشتن کنترل میکنن و اینا، ولی اینا با مردمشون یکی هن. مثل موشلی و موشتبا نیستن که برن قایم شن توی موشخونه و اونجا تو لونهشون. یا مدلشون فرق میکنه. این هم یه نما برای همه دوستان عزیز. جاوید شاه، پاینده ایران. ناوگروه جورج بوش سوم، منتظر باشید. ناوگروه سوم یه هفته دیگه میرسه. لایوهای دیگه هم به خاطر اینکه اصلا اینقدر هوا عالی شده بهتون قول میدم دیگه اصلا همه‌شون میام اینجا انجام میدم. و امیدوارم راضی بوده باشید دیگه این دفعه. امیدواریم که راضی باشید این دفعه از صدا و تصویر و همه چی. دم همتون گرم. بدرود تا لایوی دیگر فردا ساعت 9 صبح به وقت واشنگتن دی سی و 2:30 بعد از ظهر دوباره برمیگردم همینجا ستاپ میکنم و گزارش های دیگر کپیتال ریپورت رو از کنگره فعلا تقدیم خواهیم کرد. دم همتون گرم. فعلا بدرود.